طلا زیر $4200 سقوط کرد، نقره شکست، نفت برگشت. سی پی آی امروز همه چیزو تعیین میکنه. سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز چهارشنبه 10 ژوئن 2026 ساعت 7:32 است و میخوایم با همدیگه طلا، نقره، نفت، شاخص دلار، بازده 10 ساله آمریکا و شاخص‌های سهام آمریکا رو دقیق بررسی کنیم. امروز یکی از مهمترین روزهای هفته رو خواهیم داشت. دلیلش هم این هست که CPI قرار منتشر بشه، CPI هسته‌ای و CPI کلی قرار هست منتشر بشه که به شدت میتونه روی بازارها اثرگذار باشه. بازار از قبل یه فشار فروشی رو داشته که به نظر میاد که انتظار افزایش CPI رو دارن، افزایش تورم رو دارن. این نرخ تورم در واقع آمریکا هست و همین باعث شد که طلا حمایت‌های مهمش رو بشکنه، نقره حتی ضعیف‌تر عمل کنه، نفت با تشدید تنش دوباره یه مقدار برگشته و شاخص‌ها مخصوصا نزدک هنوز زیر فشار نرخ بهره دلار و ریسک‌های ژئوپلیتیک هستن. خب چیزی که طبق روال هر روز هست یه بررسی بکنیم. طلا رو اگر یادتون باشه راجبش صحبت کردیم، گفتیم که یک ناحیه مهمی رو داره. اگر که اینترنت یاری کنه و چارت رو به ما نشون بده. البته دیروز اگه یادتون باشه گفتیم 4268 برای طلا ناحیه مهمیه و اگر این رو از دست بده انتظار داریم 4200 و زیر 4200 رو حتی ببینه و همین اتفاق هم افتاد و بعد از اینکه نتونست باز 4350 رو به سمت بالا بگیره، صرفاً یه شادو زده و بعد برگشته به سمت پایین. یعنی یه جورای انگار نقدینگی رو جمع کرده، بعدم برگشته به سمت پایین و الان رسیده رو ناحیه حمایتی که از قبل راجبش صحبت کرده بودیم. نقره هم اگر یادتون باشه گفتیم خب توی این شرایط از طلا ریسکی تر هست و وضعیتی که داشت به نسبت با توجه به اینکه نتونسته بود پس بگیره اون مقاومتش رو و همینطور $66 رو به سمت پایین شکسته، اون تارگت هایی که براش انتظار داشتیم رو دیده. عملاً چیزی که ما انتظار داشتیم رو دیده، فقط میتونست پایین تر بیاد. من این سطحش رو آپدیتش بکنم که دیگه از این بعد اوکی این سطح هست. تارگت اولیه رو حداقل برامون دیده، تارگت های بعدی رو یکم بعید میدونم و نفت هم به خاطر اینکه بازی افزایش تنشی داشتیم به نسبت شرایط ژئوپلیتیکی که وجود داره بین آمریکا و ایران، یه صعودی رو مجددا تجربه کرده ولی نه اون قدری اساسی، نه اون قدری شرایط خاص و خب بازارها شاخصها همه نزول داشتند. نزدک بیشتر از بقیه نزول داشته. علتش هم اینه که سهام تکنولوژی و ریسک پذیرتر هستند. نزول ولی یه ریکاوری هم درش میبینیم و حالا داو جونز رو هم با هم ببینیم. داو جونز ریکاوری خیلی بهتری داشته. این نشون میده دیروز فشار فروش بیشتر بارش گردن نزدک بوده. S&P 500 هم البته اون تارگت هایی که داشتیم رو براش دیده. خب برگردیم سراغ چارت و ببینیم اوکی حالا امروز رو چی کار باید بکنیم. امروز با توجه به اینکه گفتیم CPI رو داریم و خیلی ماجرا حساسه، احتمال اینکه حرکت‌های فیک تا قبل CPI ببینیم بسیار زیاده. چه اتفاقی میتونه بیفته؟ در حال حاضر چیزی که من رو چارت دارم میبینم، خب ما یه جورایی میشه گفت یه واگرایی رو داریم. یعنی حتی اگر که تا 22.78 هم پایین بیاد، باز ما این واگرایی رو داریم میبینیم. RSI منظورم هست، تا 22.78 پایین بیاد، باز هم ما واگرایی رو میتونیم بگیم که با دره‌های اصلی داریم. به صورت کلی احتمال این که اولی حرکت رو به پایین ببینیم تا کجا؟ تا $4100. از نظر من این ناحیه اولی است. تا $4100 یه چیزی رو داشته باشیم، حرکت رو به پایین رو داشته باشیم وجود داره. تا زمانی که موفق نشده، حالا فعلا که اینجا رو از دست نده، ناحیه اصلیمون هم $4100 برامون خیلی مهمه. اگر اینو از دست بده حتی تا زیر 4000 تا هم میتونه برگرده.
4275 مرحله اول البته 4216 یه اوردر بلاک مخفی تو تایم فریم پایین تر هم داره و بعد از اون 4271 برامون خیلی مهمه. اگر موفق بشه 4271 رو به سمت بالا بشکنه، ما میتونیم انتظار بالا رفتن داشته باشیم 4351 4400 و بعد از اون اعداد بالاتر رو هم ببینه. به نظرم این اتفاق خواهد افتاد که حالا قبل انتشار CPI که ساعت 4 بعد از ظهر هست، احتمالاً ما یک شادو فیکای دو طرفه داشته باشیم، حتی یعنی نقدینگی پایین نقدینگی بالا رو فیک بکنه و بعد به سمت بالا بشکنه. به هر حال فعلا به نظر میاد که این احتمال این که به سمت پایین حرکت بکنه در حال حاضر هست و به نظر میاد هنوز نقدینگی حاضر نشده که بیاد و به سمت طلا حرکت بکنه یا این ریسک رو بپذیره، با وجود اینکه تنش ها زیاد شده. اما اگه یادتون باشه یه فرمولی داشتیم برای اینکه ببینیم سرمایه به کدوم سمت خواهد رفت. فرمول چی بود؟ اینکه بازدهی اوراق 10 ساله باید زیر 4.5 بیاد، زیر 4.45 بیاد و شاخص دلار هم زیر 99.5 بیاد تا سرمایه به سمت طلا و سهام حرکت بکنه. هنوز این اتفاقا نیفتاده، بنابراین حتی اگر تنش‌های ژئوپلیتیکی افزایش هم پیدا کنه که افزایش پیدا کرد دیشب، می‌بینید که بازم نتونسته موفق بشه که قیمت طلا رو افزایش بده. خب الان اینجا جایی نیست که ما بخوایم سل بگیریم، پس باید یه مقدار صبر بکنیم تکلیفمون با این ناحیه مشخص بشه. برای امروز فعلا در حال حاضر فشار فروش وجود دارد ولی ریسکیه. 4100 برای ما ناحیه مهمیه. اگر از دست بره 4000 رو بذارید اینجا اعداد و ارقام رو دقیق با هم ببینیم. خب اگر 4100 از دست بره 4070، بعد از اون 4035 و بعد میشه خود 3986، یعنی زیر 4000 دلار. یه خورده به نظر من بعید همچین چیزی، ولی به هر حال ما سناریو رو میگیم و اگر موفق بشه که 4200 رو 220 رو پس بگیره به سمت بالا حرکت بکنه، اعداد و ارقام بالاتری رو خواهیم دید. بریم سراغ نقره که به نظر میاد الان در حال ریکاوری هست با چیزی که دیدیم و حالا به سطح اصلیه که نرسیده بوده، ولی واگرایی که من دارم میبینم و شرایطی که دارم میبینم احتمال بالا حرکت به سمت بالا رو میده. در حال حاضر اگر که سطح اصلیمون که گفتیم در نهایت اگر که این ناحیه‌ای که هست رو از دست بده، کندل رو همین پایین ببنده، زیر 64 ببنده، باید منتظر باشیم که 62 و حتی 60 دلار رو هم ببینه. برای برگشتش نیازه که بتونه بالای 65.8 تثبیت بده که ما بتونیم بگیم که میتونه تا 68 و 70 دلار هم بالا بره. فعلا چیزی که داریم میبینیم یه ریکاوری محدوده و یادتون باشه که شادوهای فیک برای نقره میتونه که بیشتر از طلا حتی اتفاق بیفته. و بریم سراغ نسبت این دوتا با هم دیگه که به ما میگفت آیا ببینید هنوز که هنوزه این نمودار سعودی است و تا زمانی که این نمودار سعودیه یعنی هنوز طلا بهتر از نقره، ارزشمندتر از نقره است و همین نشون میده که هنوز خیلی بازار ریسک پذیر نشده. بریم سراغ نفت. اوکی، نفت چه اتفاقی براش افتاد دیروز که خب یه خورده تنش‌ها خوابید، اومده پایین، نقدینگی پایین رو دیده، سطح رو از دست نداده. گفتیم اگه 85 رو به سمت پایین بشکنه اعداد ارقام پایین‌تر رو خواهیم دید، ولی از دست نداده، صرفاً اومده یه شادو زده، انگار نقدینگی ها رو گرفته. حالا چیزی که میتونه اتفاق بیفته به نظر من امروز ما احتمالاً قیمت رو یک دور دیگه حوالی 85 دلار 85.75 ببینیم و بعد دوباره به سمت بالا حرکت بکنه، تارگت های 89 و
بعد از اون $92 رو ممکنه که ببینه. اما اگر که $84 رو از دست بدهد، ما انتظار داریم که قیمت نفت اول تا 81.48 و بعد هم بیاد تا حوالی $79 حتی. به نظر میاد که حرکت رو به بالا براش محتمل تر هست و ناحیه حمایتی مهمی رو هم داریم الان براش میبینیم. ضمن اینکه اگر نتونه بالای 90 تثبیت بده، همچنان همین حوالی قیمت میمونه و پایین تر هم میاد. نفت برنت رو هم با هم ببینیم. نفت برنت هم وضعیتی تقریبا مشابه با نفت وست تگزاس داره. من این ناحیه حمایتی رو براش در نظر میگیرم. اوکی، اومده رو ناحیه حمایتی، نقدینگی ها رو جمع کرده، یه برگشتی رو داده. اینجا هم اگر نتونه $92 $93 رو به سمت بالا پس بگیره، رسما هیچ چیزی اتفاق نخواهد افتاد و بعد از اون $94 مقاومت سنگین بالا سرش هست. اگر هم که بیاد و 88.6 رو به سمت پایین بشکنه، باید انتظار داشته باشیم که نفت برنت هم تا 86 و بعد از اون $84 نزول داشته باشه. بیشتر به نظر میاد که با توجه به شرایطی که داریم میبینیم، بیشتر به نظر میاد که یه برگشت کوتاهی تا $90 و بعد حرکت به سمت بالا اتفاق بیفته. تارگت های بالا هم 93.8 96.34 و $100 خواهد بود. اما DXY رو با هم ببینیم. شاخص دلار همچنان یه در واقع میشه گفت همچنان هم درسته که کمی اومده زیر 100، ولی یه بازه رنجی رو داره که هر لحظه ممکنه که اینو به سمت بالا بشکنه. در نظر داشته باشید امروز شادوهای فیک ممکنه اتفاق بیفته. تا زمانی هم که نیاد زیر 99.5 که راجبش صحبت کردیم، نمیتونیم انتظار داشته باشیم که بازارها ریسک پذیر شده باشن و نقدینگی وارد بشه. و امروز چون CPI داریم، میتونه DXY خیلی سریع حرکت بکنه. باید خیلی مراقب باشیم. بازدهی 10 ساله رو هم ببینیم با هم دیگه. بازدهی 10 ساله یادتون باشه گفتم اگر 4.5 رو 4.5 رو به سمت پایین بتونه بشکنه و بعد از اون 4.45 رو به سمت پایین بشکنه، شرایط خیلی مساعد میشه برای اینکه پول به سمت طلا، نقره، سهام بره. در حال حاضر چون این بازدهی ارزنده تره، یه مقایسه هم اگر بکنیم، عددش در حال حاضر 4.542 هست. انتظارات برای CPI 4.2، یعنی 0.3% حداقل از تورم جلوتره. بنابراین ترجیح افراد اینه که سرمایهشون رو به سمت اوراق ببرن، نه به سمت طلا که بازدهی نداره. میگم بازدهی نداره به معنی اینه که سود ماهیانه و سالیانه نمیده. و همینطور نه به سمت سهام، خصوصا سهام تکنولوژی که سهام های پر ریسک تری هستن و پر نوسان ترن. اینجا بازار ریسک گریزه در حال حاضر و تا وقتی که این بالا بمونه، ما وضعیتمون همین خواهد بود و به نظر میاد که ممکنه بالاتر هم کمی بره. امروز CPI میتونه کمک بکنه به اینکه تصمیم گیری بکنیم که آیا اوراق، بازده اوراق بالاتر میره یا خیر. همچنان اون قانون برای ما پابرجاست که اگر CPI DXY بالای 100 بود و بازدهی اوراق بالای 4.5 بود، در نهایت فشار روی بازارهای مثل نزدک، طلا و نقره هست. و اگر DXY زیر 99.5 و بازدهی اوراق زیر 4.45 بیاد، در نهایت میتونیم بگیم که سرمایه وارد فلزات و شاخص ها خواهد شد. خب بریم سراغ S&P 500. چیزی که داریم میبینیم این هست که خب سطح حمایتی رو با یک شادو شکسته، اومده در واقع نقدینگی ها رو جمع کرده و همینطور گپ هایی که در مسیرش داشته رو پر کرده و حالا داره یه ریکاوری رو ما ازش میبینیم.
بیشتر این نزول S&P 500 سهم تکنولوژی بوده و تکنولوژی ها بودن که این فشار رو آوردن. حالا امروز این که اوراق این که CPI چطور منتشر بشه میتونه به شدت تاثیرگذار باشه روی این که ما این روند رو ببینیم. ممکنه اولیه شادو به سمت پایین بزنه، 50% شادو قبلی رو پر کنه، بعد حرکت رو به بالا رو ما ازش ببینیم. بریم سراغ نزدک. خب نزدک رسما همه نقدینگی هایی که این پایین داشتیم رو اومده با یه شادو گرفته، نزول اساسی رو داشته ولی برگشت رو هم داریم ازش میبینیم. چه اتفاقی ممکنه بیفته؟ 50% این شادو طبق روال همیشه 50% این شادو رو پر بکنه، بعد به سمت بالا حرکت بکنه، هرچند که CPI امروز تعیین کننده مسیر اصلی خواهد بود و من میگم با توجه به شادوهایی که دارم میبینم حدسم این هست که CPI به نسبت پیش بینی ها کمتر اعلام میشه، چون بازار انگار یه جورایی ترسش رو داره تخلیه میکنه، اون خبرها رو انگار پیش خور کرده باشه و بعد در نهایت به سمت بالا حرکت میکنه. اما برای اینکه بگیم صعود اساسی 29164 رو حداقل باید به سمت بالا بشکنه و بعد از اون 29871 رو باید پس بگیره تا بتونه رشد بهتری داشته باشه. و داو جونز رو با هم ببینیم. ریکاوری داو جونز به نسبت بهتر بوده و میبینیم که اومده نقدینگی های ناحیه تصفیه رو هم گرفته و برگشته به سمت بالا. در حال حاضر هم داره یه جورایی رنج های کوچیک کوچیک میزنه، ممکنه یک دور دیگه 50555 رو ببینه تا زمانی که موفق نشه 50915 رو به سمت بالا بشکنه. انتظار اعداد و ارقام بالاتر رو نداریم، اما شکست 51216 و بعد 51653 رو خواهد دید. فکر میکنم که در نهایت اتفاقی که میفته یه رنجی رو ما احتمالاً توی داو جونز ببینیم. و بریم شاخص VIX رو هم با هم دیگه ببینیم. ولاتیلیتی S&P 500 که نشون دهنده این هست که آیا ترس بر بازار غالبه یا نه. یادتون باشه گفتم اگر این شاخص زیر 20 بیاد نشون دهنده اینه که پول میتونه وارد شاخص سهام بشه. در حال حاضر یه شادوی زده، خب 50% این ناحیه گپی که داشته رو پر کرده و داره به سمت پایین میاد. ممکنه باز دوباره همین اتفاق بیفته امروز. بازم میگم CPI میتونه به شدت تاثیرگذار باشه روی نوسانات بازار. در حال حاضر 19.88 هست و اگر برگرده بالای 2021 و اگر موفق بشه 22 رو به سمت بالا بشکنه، خروج سنگین سرمایه از بازار خواهیم داشت. اما اگر بیاد پایین و 17.5 رو به سمت پایین بشکنه، انتظار یه رشد اساسی رو هم میتونیم از بازار داشته باشیم. حالا اینکه CPI باعث میشه VIX بره بالای 20 یا زیر 20 بیاد، فعلا نمیتونیم ببینیم که چطور خواهد بود تا زمانی که CPI منتشر بشه. خب پس به صورت کلی میبینیم که امروز یه خورده ریسک بازار بیشتر از حالت عادی. قبل از CPI دنبال پیشبینی و پیشگویی‌های قطعی نباشید، فقط سطوح و واکنش ها و تایید ها مهمه. امروز بازار حرکت های فیک زیادی میتونه داشته باشه و فراموش نکنید اینا تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه که خطا داشته باشه و شما هم حتما نظرتون رو برام بنویسید. به نظرتون CPI چطور منتشر خواهد شد و با هم ببینیم که چه اتفاقی میفته. در نهایت تحلیل دیدگاه من ممکنه خطا داشته باشه و این سیگنال خرید و فروش نیست. هدفمون این بود که ببینیم نواحی تصمیم گیری بازار کجاست و وقتی CPI منتشر میشه باید چه تصمیماتی رو اتخاذ کنیم و چه سناریویی پیش رومون هست. اگر ویدیو برات مفید بوده لایک نره. امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.